سلامی شخبوی خوش مهربانی و سلام به هنر و سلام به هنرمند، سلام به هنر که چاشنی زندگی هست و همینطور سلام به مهمان گرانقدر این برنامه، مهمان هنرمندمون جناب اصغر وفایی. از طرف پرشم وارز و خودم به شما خوش آمد میگم. بسیار سپاسگزارم. من هم سپاسگزارم از شما و سلام عرض میکنم خدمت شما و مخاطبین این برنامه و بسیار سپاسگزارم از اینکه من رو دعوت کردید به برنامه‌تون. صدا میکنم و سپاس از شما که دعوت ما رو پذیرفتید. خواهش میکنم. جناب وفایی، میخوایم بریم در سرزمین کودکی و نوجوانی و جوانی شما قدم بذاریم. راجع به اون زمان برای ما بفرمایید. بله، معمولا یه همچی سوالی از ما میشه دیگه که بله. از کجا اومدی و کی هستی و کجا متولد شدی و پرورش یافته چه تربیتی هستی و از این چیزا. من در شیراز متولد شدم، خیلی هم در اختیار من نبود که در کجا متولد بشم. بله، جایی خوبی بود، چون شهر و شهر هنر و شهر افرادی هست که در تاریخ ما و در تاریخ ادب و ادبیات ما به نام هستن. ما نظیر حافظ و سعدی نداریم. به این جهت توی جای مناسبی به دنیا آمدیم. بله، همینجوره. عرضم همین بود که خیلی در اختیار من نبود، اما خوششانس بودم که در یک شهر که واقعا مهد شعر و ادب و عرفان فارسی است به دنیا اومدم و خب خوشبختانه خانوادم بی نصیب نبودن از این ارزش هایی که عرض کردم. اونها هم بهرمند بودن و گرچه در یک خانواده به شدت مذهبی بودند، اما این مفاهیم ارزشمند هم جاری بود در خونه ما و من اونجا متولد شدم و اونجا بزرگ شدم. تحصیلات ابتداییم رو در همون شیراز تموم کردم و خب خیلی شبها تا صبح نشستیم و حافظ خوندیم و خیلی به اصطلاح توجه جدی به تحصیلات آکادمیک اون دوره نکردم. بعد از ختم، یعنی کمی هم حالا من چون یه ذرم یک سال دو کلاس خونده بودم، هنوز سرباز نشده بودم و دیپلمم که گرفتم تونستم از ایران خارج بشم و به انگلستان برم و برای تحصیلات علوم انسانی که به شدت شیفتش بودم، مثل جامعه شناسی و اینا، اما درس رو نیمه تموم رها کردم و بعد از نزدیک 2 سال به ایران برگشتم و زندگی من دوباره در ایران ادامه پیدا کرد و در همون التهاب سالهای به اصطلاح 60 و خدمت شما که عرض کنم، بعد هم وارد دانشگاه تهران شدم و تحصیلات موسیقی رو در اونجا دنبال کردم. همونجا مدتی مشغول به همکاری شدم با دانشگاه و بعد از چندی مؤسسه شخصیم رو تأسیس کردم تحت عنوان مکتب موسیقی ایران زمین که یک عمر 21 ساله داره و خدمت شما که عرض کنم خیلی استادای بنامی رو در اون مجموعه افتخار داشتم که همکارشون باشم و البته در دانشگاه تهران هم واقعا بهره‌مند بودم از استادان بسیار بسیار مسلط و آگاه و اندیشمند. و خب گرچه محیط دانشگاهی همیشه برای هنری ها یک محیط یک چهارراه است که همدیگر رو ببینن و پیدا کنن و به هر حال یافته هاشون رو با هم در میون بذارن. و این مدت خب هم این که یک فعالیت های اجتماعی داشتم در خود دانشگاه تهران، منظورم تأسیس کانون‌های موسیقی دانشگاهی سراسر کشور، کارگاه‌های موسیقی دانشگاهی سراسر کشور، بزرگداشت بسیاری از عارفان و شاعران سرزمینمون و بزرگداشت بسیاری از هنرمندانی که واقعا امروز فکر می‌کنم بزرگداشت استاد فرامرز پایبر و خیلی از استادان دیگه، شانسی بود که من توفیق اینو داشتم که درش شرکت داشته باشم و برگزار کنم و اتفاقات درخشانی بود در اون ایامی که در دانشگاه تهران مشغول فعالیت بودیم و خب شیفتگی های ما هم که شعر و ادب و موسیقی و هنر بود، فرصت درخشانی بود که بتونیم بهش بپردازیم. بسیار خوب، شما قدری از فعالیت های فرهنگی اجتماعیتون گفتید و من باید اضافه کنم که جناب اصغر وفایی در کار موسیقی هستن، نوازنده هستن،
آوازخوان هستن، مؤلف و نویسنده هستن، از در بخش دیگه شاعر هستن، به جز آنچه که خودشون گفتن که در حوزه فرهنگی هم فعالن و برای بزرگانی چون استاد پایور نکوداشت و بزرگداشت و تحلیل رو به عمل آوردن. ولی من که نمیتونم در تمام این بخش ها در یک برنامه ازش صحبت کرده باشم، به اینجا فقط میپردازم به بخش هنری شما و بخش و بالاخص در بخش هنری به قسمت نوازندگی و آوازخوانی شما. شما اشاره کردید که در یه خانواده مذهبی بزرگ شدید، ولی چطور شد که شیفته موسیقی شدید؟ این دوتا یه مقدار با همدیگه نمیخونه، اون تجانس رو نداره و آدم فکر میکنه در خانواده مذهبی نمیشه یه موسیقیدان و یه آوازخوان رشد کنه. چی شد؟ چه شیفتگی، چه جذابیتی و چه عوامل و به اصطلاح پارامترهایی باعث شد که شما به طرف این خط تشریف ببرید؟ بله، میدونید دیگه ابعاد مختلف شخصیت انسانی خیلی خیلی گوناگون هست، اما اگه بخوایم به یه تقسیم بندی بزرگ این بعدهای متفاوت انسانی رو تقسیم کنیم، میتونیم به ابعاد معنوی و روحانی و روانی و روحی تقسیمش کنیم از یه طرف، و یه بعدم بعد جسمانی و بعد فیزیکال قضیه باشه. اتفاقا من میخوام بگم که تمام کسانی که در حوزه معنویت، در حوزه روح و روان و به اصطلاح این مقولات تنفس میکنن، همشون نمیتونن بی بهره باشن از هنرها، هر هنری. به هر حال کسانی که حیات خودشون رو در اون دنیا میدنن، در اون عالم میبینن، زیبایی ها به شدت شیفتشون میکنه. حالا انواع اقسام، من همین الان که دارم اینا رو میگم بسیار بسیار اشعار زیبایی به ذهنم میاد که میخواد بگه که اصولاً بی هنر زندگی کردن معنا نداره. دانی مرا چه گفت آن بلبل سحری؟ دانی مرا چه گفت آن بلبل سحری؟ تو خود چه آدمی که از عشق بی خبری؟ و اون شعر بلند سعدی، اشتر به شعر عرب در حالت است و طرب، گر عشق نیست تو را کشتر جانوری. و فوق‌العاده غزل زیبایی است. بنابراین اتفاقا من میخوام بگم کسانی که اسپریتوال هستن، معنوی هستن، روحانی هستن، این مقالات به شدت در زندگیشون جاری هست. اما خب شکل‌های متفاوتی از همین اسپریتوالیتی هست که متاسفانه خیلی ها با تنگ نظری محدودیت‌های ایجاد کردن تا مردم عادی رو از موهبت هنر، موهبت موسیقی، موهبت هنرها محروم کنن، و به نظر من هیچ توجیه حتی مذهبی هم نداره و بیشتر یک توجیه تاریخی اجتماعی داره به نظر من. و خب شما رفتید سراغ هنر، رفتید که از موسیقی خودتون رو سیراب کنید، در حالی که واقعا موسیقی دنیای بزرگی هست و دنیای شگفتی هاست، دنیای ناشناخته هست که آدمی هر چه گوش کنه سیراب نمیشه. رفتید سراغ موسیقی ملی یا موسیقی سنتی یا موسیقی اصیل. اول بفرمایید که کدوم یک از این واژه ها رو پسندیده تر میدونید، و بعد بفرمایید چرا این نوع موسیقی رو انتخاب کردید. من حتما اگر در اطراف خودم یک موسیقی عمیق‌تر، یک موسیقی ارزشی‌تر و یک موسیقی تأثیرگذارتر پیدا می‌کردم به اون می‌پرداختم. منظورم البته و صد البته این نیست که بگم انواع مختلف موسیقی سبک هستند یا تأثیرگذار نیستند، اما ببینید اقتضای سن و سال آدمی، اقتضای گذران عمر آدمی اینه که ممکنه در کودکی عروسک بازی بکنه یا پسرها ماشین بازی میکنن، ولی یه ذره که بزرگ میشن احتمالا خودشون صاحب فرزندی میشن، دیگه عروسک رو کنار میذارن و به پرورش فرزند خودشون میپردازن، و همچنان هرچی بزرگتر میشن افقشون متفاوت میشه. خب من در خانواده زندگی میکردم و در شرایطی زندگی میکردم که در سن 17 سالگی کل حافظ رو حفظ بودم،
یعنی از یه مطلع غزل رو میخوندید من تا انتهای غزل میرفتم. خب نمیشه واقعا. صدای حافظ صدای موسیقی اصیل یا موسیقی ملی ایران هست. چجور میشه مثلا از یه طرف آدم حافظ رو اینقدر شیفتگی بکنه و از یه طرف مثلا به یک نوع موسیقی و به یک نوع صدایی بپردازه که همسنگ حافظ نباشه مثلا. و البته خب بعدش بسیار, بسیار شیفته سعدی شدم. اینا واقعا اقتضای سن و ساله. الان فکرش میکنم میبینم که شاید آره اون دوران نوجوانی که عاشق مشربی و ایناست و یک رمز رازهای اینچنینی در زندگی آدم هست، شاید با حافظ اگر که به فهمتش معنوستر باشه. و امروز به شدت شیفته مولانا هستم. ببینید دیگه اینجوری آدم رشد پیدا میکنه و رشد منظورم این که طبعش متفاوت میشه. و من هم همچنین از همون ابتدا به شدت شیفته موسیقی ایرانی شدم، موسیقی اصیل ایرانی، موسیقی سنتی، موسیقی ردیفی، موسیقی ملی ایران. همه اینا به نظر من نامهایی است که بر یک مقوله گذاشته شده. حالا در اون ور میتونیم بگیم موسیقی لایت، موسیقی پاپ، موسیقی این چنین، موسیقی این جنس، که خب اون واقعا صدای ادب و فرهنگ سرزمینمون ایران هست. سرزمین فارسی زبان من منظورم بله. صدای مجموعه ادب و فرهنگ و عرفان فارسی است. بله. شما اشاره کردید که صدای حافظ صدای موسیقی اصیل ایران هست. بله. و خب آنچه که ما از موسیقی اصیل ایران میشنویم ترکیب این دوست، یعنی موسیقی اصیل با شعرهای که شعرهای اصیل و کلاسیک میگن، این دوتا در هم آمیخته. آیا میشه ما به شکلی یه تغییر رو به وجود بیاریم و اون موسیقی اصیل رو بیاریم فرضاً با شعر نو، با شعر سپی، با شعر امروز، با شعری که امروز همه جا رایج هستش و ما به نام امروز به نام شعر میشناسیم، ممکنه چند سال پیش و مثلا فرض کنیم 50 سال پیش اسم شعر رو اصلا روی این گونه شعر نمیگذاشتیم. آیا میتونیم این موسیقی اصیل رو با شعر امروزه ترکیب و تلفیق کنیم و نتیجه چی عذاب در میاد؟ خوشبختانه قابلیت های موسیقی اصیل ایرانی بسیار بسیار گسترده است. من همین اخیران یک کتابی رو میخوندم از یکی از نویسنده های مشهور فرانسوی که تحت عنوان موسیقی مدرن، اون میگفت که بیایید این زندان فواصل رو بشکنیم، یعنی مثلا دوره میفاسولاسی و نیم پرده ها رو دست بزنیم و به یه فواصل تازه تری بپردازیم. خب این معنیش چیه؟ این معنیش اینه که ما میتونیم رو پرده ها رو وارد موسیقی خودمون بکنیم. اون میگفت که بیاید این ریتم های تکراری و تکراری رو کنار بذاریم، یعنی حتما نباید قطعه در 2/4 از ابتدا تا انتها در 2/4 یا در ریتم های معمول نواخته بشه. این معنیش چیه؟ معنیش اینه که ما به سمت موسیقی آوازی میتونیم رو بیاریم. و میبینید که این قابلیت ها سنتاً در موسیقی ایرانی وجود داره و این واقعا توفیق بزرگی است برای ما که از کودکی لالایی ها با موسیقی ایرانی در گوشمون خونده شده و آموخته شدیم اصطلاحاً با این نوع موسیقی و آواز برامون معنای جدی داره، رو پرده ها برامون معنای جدی دارن و گوشمون با اینا آشناست و این قابلیت ها هیچ منعی برای ما ایجاد نمیکنه که ما هر چیز شما فکر بکنید، حالا موسیقی عرب، موسیقی ترک، اونها هم فرض کنید قرائت قرآنی که میکنن، موسیقی عرب چه مذهبیش چه غیر مذهبیش تحت یک مجموعه است، همون مقامات موسیقی عربی که سنع بسحر حالا مقامات مختلفیش هستن، اونها دارن باش قرآن میخونن. خب ما چرا نتونیم شعر نوعمون رو باش بخونیم؟ میدونید منظورم؟ بنابراین نه اصلا منعی و محدودیتی برای موسیقی ایرانی وجود نداره که ما بتونیم هر گونه حتی محاوره ساده را هم باهاش اجرا بکنیم. میبینید دیگه شعرهای روحوزی و کوچه بازاری هم که گاهی هست، بحرطویل هایی که هنرمندان بازیگر مثلا خیلی از همهشون در دستگاه شور و سگاه و ماهور و همایون انجام میشه. بنابراین من این نداریم، اما
اینی که رعایت یک تناسب و رعایت مناسبات موسیقی ایرانی رو بکنیم، البته محتاج این هست که ما یه تبحر و یک مهارتی داشته باشیم در کارمون که بتونیم به درستی از این ارزش‌ها استفاده کنیم. شما فرمودید که موسیقی ایران توانایی و قابلیت پذیرش بقیه شعرها، نمونه های شعرهای مختلف رو داره. من میخوام طیف رو گسترده تر کنم و برم سراغ موسیقی غیر ایرانی، موسیقی کشورهای همجوارمون و ترکیب اون با شعرهای مختلف، سبکهای مختلف شعر در ایران. این به چه صورت در میاد؟ آیا این هم گوشنواز خواهد بود؟ آیا این هم به شکلی هستش که من ایرانی رو راضی کنه از این تلفیق و ترکیب؟ یا احساس غربت میکنم؟ ببینید، آنچه که در موسیقی بین المللی هست در موسیقی ایران هم وجود داره. بنابراین وقتی ما بخوایم مثلا فرض کنید حتی با موسیقی کلاسیک غربی یا با موسیقی فلامنکای اسپانیایی یا هر نوع موسیقی دیگه شعر حافظ و سعدی رو بخونیم، تجربیاتی که این روزا داره انجام میشه خوشبختانه به دلیل ارتباطات بین المللی که وجود داره، که چه میدونم دوستی مثلا یه خواننده عرب دعوت میکنه یا یک خواننده اسپانیول دعوت میکنه و بعد یه خواننده ایرانی هم دعوت میکنه و قطعاتی رو برای هر دو میسازه و با هم اجرا میکنن. من خودم تجربه خیلی زیبایی دارم از این موضوع که در یه ملاقات چند ساعته با یه اشاره خواهم کرد به اون موضوع. بله. بنابراین دوباره اشاره خواهم کرد. بله، بنابراین قطعا این زبان هنر بسیار بسیار وسیعی تر از این مرزبندی های سیاسی است و من و یک نوازنده اسپانیولی وقتی کنار هم میشینم انگار که سالهاست همدیگر رو میشناسیم، چون مشربمون صوت بوده، مشربمون ملودی های زیبایی که در به اصطلاح سابقه شنیداری بشر وجود داره بوده و به همین دلیل اتفاقا حرفای تازه ای رو که برای هم میزنیم بسیار برامون جذابه. و بنابراین آنچه که در موسیقی ایرانی وجود داره، آنچه که در موسیقی جهانی وجود داره و من ندیدم چیزی که مثلا در موسیقی سرخپوستی وجود داشته باشه مثلا در موسیقی ما نباشه، نه، ما چیزی بیشتر از اونها داریم، میدونید منظورم، یعنی قابلیت‌های افزون بر اونها داریم و به همین دلیل آن کارهایی که اونها میکنن هم ما میکنیم، گرچه ممکنه گوشمون آشنا نباشه. مثلا همین موسیقی سرخپوستی یا موسیقی به اصطلاح شرق آسیا رو اگه بخوایم به عنوان پنتاتونیک بگیم به گوش ما آشنا نیست، ولی اونها اینقدر با فیلم‌هایی که برای ما صادر کردن به گوش ما نشوندن که الان دیگه برای یک کودک 10-12 ساله ما هم وقتی بهش میگی هاچ زنبور اثر، وقتی میگی فوتبالیستا، وقتی میگی اوشین، اینا رو خیلی موسیقی پنتاتونیک هم اونا شنیدن دیگه، به گوششون آشناست. بنابراین یه سابقه شنیداری ما باید داشته باشیم تا بتونیم بهره‌مند بشیم از اون موسیقی و این سابقه شنیداری خوشبختانه قابلیت‌هاش در موسیقی ایرانی وجود داره و من این وجود نداره که با موسیقی بین‌المللی حتی شعر اصیل ایرانی خونده بشه. یعنی مثلا فرض کنیم من فکر می‌کنم که بیاین موسیقی هند رو با شعر حافظ یا اشعار و غزل‌های سعدی قاطی کنیم، مخلوط کنیم و به سمع مخاطبینمون برسونیم. فکر نمی کنی یه ملغمه پیش بیاد از اون چه که شاید پذیرش نشه، یه هرج و مرجی در کار موسیقی به وجود میاد که نمیشه نامی روش گذاشت؟ ما چه بخوایم ما چه نخوایم، چه این واقعا هرج و مرج به وجود بیاد و نیاد، بخشی از موسیقی هندو پاکستان شده خانم. خب یعنی قوالان هندی، قوالان پاکستانی دارن شعر حافظ و سعدی و مولانا رو میخونن و به شدت طرفدار دارن و به شدت بر منطقه خودشون تأثیر گذارن. بله. به هر حال همین که من شنیده بودم دقیقا این موضوع رو برام یه مقدار ترکیب این دوست، چون هندی ها سازهای مخصوص به خودشون رو دارن و ما اون سازها رو شاید کمتر در موسیقی خودمون استفاده کنیم. وقتی این ترکیب این دوتا رو میشنیدم، خب اولش برام نامرموسه، اولش اون احساسی رو که باید از موسیقی سنتی و اصیل داشته باشم و دارم، اون احساس رو در خودم نمیتونم پیدا کنم. ولی به قول شما گوش آدمی
اگر تربیت بشه همه گونه ترکیب رو میتونه بپذیره. بله همینجوره. ببینید منطقه افغانستان اتفاقا به شدت موسیقی ایرانی درش جاری هست، اما به دلیلی که اصلا یه زمانی میدونید از نظر سیاسی هم جزء ایران بوده دیگه، بله، اما به دلیل اینکه خیلی با اون منطقه یعنی با هند و پاکستان در تماسن، الان یه ترکیبی از موسیقی داره براش درشون وجود داره. نمیدونم شما موسیقی افغانی رو دوست داری؟ بله من موسیقی افغانو خیلی هم دوست دارم. خب ببینید این تحت تاثیر موسیقی اونور بوده که یه جنسی از نوع سوم از موسیقی رو به پدید آورده به نام موسیقی افغانی که برای من هم بسیار دلنشینه، بسیار پر احساسه. میدونید بنابراین این بدبستان ها در حوزه هنر اصلا آسیبی به هنرها نمیزنه اگر قاعده ها و تناسبات هر هنری رو بشناسیم و به دقت رعایت بکنیم و به اصطلاح بدونیم داریم چی کار میکنیم، با چشم باز تغییرات رو انجام بدیم. و من غیر از موسیقی افغان موسیقی تاجیک هم خیلی برام اون هم شیرین هست گوش کردن بهش، یه احساس دلپذیری به هم میده از شنیدن این موسیقی. نمیدونم آیا ترکیبش به قسمی هست که با موسیقی ما نزدیکتره یا کلامش، ولی هرچه هست مجموعش برای من یکی گواراست. بله همینجوری که میفرمایید. ببینید ما در سیر تحولات تاریخی که داشتیم حافظه شنیداریم اون روز هر بار عوض شده، در هر نسلی ممکنه یه تغییرات جدی درش ایجاد شده باشه. الان به دلیل این رسانه‌های بسیار بسیار فراگیر و این حجم بمباران اطلاعات و این حجم وسیع به اصطلاح رسانه‌ای، این تأثیرات خیلی خیلی بیشتر هست و خب یه نیازی هست در این حالی که به مراقبت، در این حال البته خب اون موقع هیچ ضبط صوتی هم نبوده، هیچ محل به اصطلاح حفظ و نگهداری هم نبوده، اما الان گرچه به سهولت و به راحتی ما میتونیم منابع فرهنگی شنیداری بشری رو حفظ بکنیم مثل ردیف موسیقی ایرانی، 100 سال پیش این امکان نبود، باید پدر به پسرش توضیح میداد، اما الان ما ردیف میرزا عبدالله داریم، ردیف آقا حسین قلی داریم، ردیف چه میدونم علی اکبرخان شهنازی و علی کریمی و اینا را همه رو داریم دیگه، و اینها ثبت و ضبط هم هستن و آسیب نخواهند دید. البته منظورم به صورت موزعی میشه ازش نگهداری کرد، اما اینی که در یک جامعه اینا بنیان یک فرهنگ موسیقایی شنیداری بشن و گسترش پیدا بکنن، اینها محتاج یک همت به اصطلاح صاحب منصبان و اختیاردارانه که واقعا برای موسیقی ارزش قائل باشن و بعد بخوان و بعد تأثیرات عمیق و بسیار بسیار جدی و وسیع موسیقی رو بشناسن و بعد بخوان از اون استفاده کنن در تربیت، در اصطلاح حفظ اصالت ها، حفظ فرهنگ. میدونید اگر این اتفاق بیفته ما خمیرمایه هایی که در دسترس داریم کم نیستن خوشبختانه، و اگه این اتفاق نیفته نه همینجور که عرض کردم اینا ممکنه موزهی بشن و 4 تا مثل من برن مثلا شیفته بمونن و همچنان دنبال کنن و خب جوونه سعی کنه که نه با موسیقی راک و پاپ و چه میدونم بلوز و هارد راک و اینا بپردازه، رپ و بله اینا بپردازه. این محتاج یک درایتی هست در اونهایی که ثروت و قدرت یک سرزمین رو در اختیار دارن. بله و همینطور به کسانی که هنر این سرزمین رو در اختیار دارن، من فکر میکنم اونها هم رسالت بسیار والایی رو در دست دارن که باید بدونن چه مسیری رو انتخاب کنن و چطور گوش مخاطبینشون رو، گوش هموطنانشون رو برای شنیدن موسیقی فاخر آماده کنن، آشنا کنن و اونها رو تربیت کنن برای اینکه ارزش موسیقی فاخر ما رو بیشتر بدونن. جناب مطمئنم شما این نصیحت رو به کسانی میکنید که احتمالاً کم توجهند نسبت به ارزش‌های ملیشون و ممکنه دست به هر کاری بزنن فقط برای کسب شهرت، کسب ثروت، بخوان مثلا از انواع موسیقی‌ها و از انواع التقاط‌ها استفاده کنن فقط برای اینکه مطرح باشند و مطرح کنند خودشون رو، وگرنه اون مجموعه‌ای که جز
صدای حافظ صدایی رو نمیشنوم جز صدای مولانا، واقعا اونها مشغول این کاری که شما میفرمایید هستن. بله، اونها آنچنان خودشون رو مقید در نگه داشتن این چارچوب هستن که هرگز حاضر نیستن بشکنن این چارچوب. بله. و خب شما به عنوان خواننده و نوازنده قطعا کنسرت هایی رو برگزار کردید. بله. در کدوم کشورها این کنسرت ها رو برگزار کردید و فکر میکنید که کدوم کشورها بیشتر با موسیقی ما آشنا هستن و بیشتر دوست دارن موسیقی ما رو؟ ببینید، من در اروپا مثلا در سوئیس یک کنسرت برگزار کردم چند سال پیش، در اکثر کشورهای اروپایی، در خیلی از کشورهای نمیدونم آمریکا و کانادا و اینا برنامه اجرا کردم. اما من این تجربه خیلی برام جالب هست که ما کنسرتی رو در سوئیس، در زوریخ سوئیس برگزار کردیم با دو نفر از دوستانم و خب از یک هفته قبل هم یه اطلاع رسانی کردیم و بعد روز کنسرت یه آقای نسبتا مسن اومدن و به من گفتن، یه کتاب به من نشون دادن. عنوان کنسرت ما در زوریخ شبی با مولانا بود. بله. و ایشون اومد یه کتابی داد به من، گفت که من این کتاب رو 40 سال پیش نوشتم، ترجمه اشعار مولانا به زبان سوئیسیه. و من به شدت به وجد اومده بودم، خیلی بزرگ داشتم ایشون رو و خیلی تشکر کردم که به کنسرت ما اومدن و اون برنامه رو ما به افتخار ایشون با ترجمه برگزار کردیم. یعنی قبل از کنسرت من یه مختصر صحبتی کردم که دوست عزیزمون که استاد دانشگاه سوئیس بود اومدن کنار دست من و اونا رو ترجمه کردن که به هر حال از مفاهیم اون بهره‌مند بشن. و در حین گفتگوهام شعرهایی از مولانا رو که در کنسرت اجرا می‌کردیم رو من خوندم که غریبه نباشه برای مخاطبین. گفتم امشب ما می‌خوایم اینا رو برای شما بگیم. من تک تک ابیات رو گفتم و تک تک ابیات رو ترجمه کردیم. جانا به غریبستان چندان به چه میمانی، بازایی از این غربت تا چند پریشانی. صد نامه فرستادم صد راه نشان دادم، یا نامه نمیخوانی یا راه نمیدانی. بله. و این اصلا به وجد اومده بود این آقای تو اون جمع و بسیار شب درخشانی بود. حالا در سوئد و چه میدونم کشورهای دیگه هم من کنسرت داشتم، در کشورهای عربی هم حتی من کنسرت داشتم و به شدت تحت تاثیر قرار میگرفتن، به شدت سعی میکردن موسیقی خودشون رو در موسیقی ما پیدا بکنن و این خیلی به وجدشون میبرد. و تقریبا من جای کنسرت ندادم که کسی غریبه باشه. میدیدیم چون انواع موسیقی های ایرانی را منظورم، هم از موسیقی محلی، هم از موسیقی های نشاط انگیز عرفانی مثل موسیقی خانقاهی، هم از موسیقی اصیل ایرانی، موسیقی ردیفی ایرانی استفاده میکردیم. بنابراین وجهی در کنسرت ما وجود داشت که مخاطب رو متاثر کنه. حالا بذارید با توجه به آنچه که شما فرمودید و تعداد کنسرت هایی که در کشورهای مختلف برگزار کردید، من این سوال از شما داشته باشم که کنسرت موفق از دید شما چه کنسرتی است؟ آیا کنسرتی که تمام بلیط ها فروخته بشه میتونیم بگیم یه کنسرت موفقه یا عوامل دیگه ای؟ بله. بله، به هیچ وجه نه. ببینید، بازار هنر رو متاسفانه چهره های رسانه‌ای پر کردن. بله. و اتفاقا من میخوام بگم که هنرمندان اصیل در انزوای متاسفانه تاریکی به سر میبرند که اگر که جامعه انسانی فکر اساسی نکنه، روز به روز محرومتر میشه از این ارزش های معنوی. یه صحبتی داره، فکر میکنم رمان رولان در رمان ژان کریستوف هست، میگه که هنرمند در جامعه به مثابه قطب نما در کشتیه. قطب نما رو شما در کشتی در یک جای خیلی خیلی عزیزی نگه میداری، مراقبت میکنی هیچ فلزی بهش نزدیک نشه، مرتب بهش نگاه میکنی و هر چی گفتم با دقت گوش میکنی بهش. اگه گفت از این ور برو شمال این وره، میگی باشه من میخواستم برم به این سمت، بنابراین به دستوراتش هم گوش میکنیم و هیچ کارم نمیکنه، نه پارو میزنه، نه هیچ کار اضافه هم نمیکنه، فقط یه جایی نشسته و چیز میکنه.
بعد میگه هنرمند در جامعه به مثابه قطب نما در کشتیه. بله. و اگر جامعه ای که هنرمند اصیل و آگاه و دردمند نداشته باشه، همچون کشتی است که قطب نما نداشته باشه و در اقیانوس پرتلاطم و وسیع روزگار قطعا گم خواهد شد و سرگردان میمونه. بنابراین حالا این که واقعا ما جامعه ما، جامعه حالا فارسی زبون، واقعا هنرمندان اصیل و به اصطلاح کارآمد و کارشناسش رو میشناسه و قدر و حرمت میذاره و به حرفش گوش میکنه و بهش نگاه میکنه مثل همون قطب نما یا نه، این دیگه واقعا هر کدام از ما یک سابقه ای داریم. شما ببینید امروز اون هنرمندی که شاید به زبان فارسی میخونه اما و کنسرت هاش میبینید رکیک ترین صحبت ها رو هم استفاده میکنه، متاسفانه بلیتش خیلی زود فروش میره. میدونید منظورم چیه؟ بله کاملا متوجه هستم. بله و یک دردی در این منظور شما نهفته است، واقعا دردی، چیزی که تمام وجود آدم رو به تنش میندازه این مسئله. ولی چه میشه کرد؟ واقعا جامعه ای که امثال اینها هنرمندش باشن نباید خیلی قور بزنه، هر چی که به سرش میاد حقشه تقریبا. میدونید منظورم چیه؟ بله. البته آگاه کردن میشه توقع خاصی داشته باشید. بله. خب بگذاریم و برگردیم سراغ این مسئله که چه تمثیل قشنگی زده بود ایشان و چقدر زیبا قطب نما رو مقایسه کردید. به هر حال من در سایت شما برخورد کردم، حالا که صحبت از کارهای اشتراکی به میان اومد و گسترش موسیقی ایران در جهان به شکلهای مختلف، فکر میکنم یکی از شکلهایی که شما ارائه دادید و من در سایت شما دیدم هم نوازی شما بود با یه خانم به نام آنا الکاید، یه همچین چیزی. و این همکاری چطور پیش اومد؟ چطور شکل گرفت و چه نتیجه‌ای داشت برای شما و چه حسی به شما داد و فکر کردید که بعد از اون چه تغییر نگرشی رو در شما پیش آورد که بعد از اون باید در این بخش چقدر پیش برید، چقدر و چقدر موسیقی ایرانی توانایی اینو داره که از این تلفیقات، از این ترکیبات و امتزاج ها بیشتر بهره بگیره؟ بله، من یکی از کارهایی که کردم سازسازی بوده، یه بخشی یک از زندگیم رو به سازسازی اختصاص دادم. بله، اصلا زندگیم رو از راه سازسازی گذروندم. پس و... هست جناب وفایی که ساز شما و ستار شما با بقیه ستارها متفاوته و بله. یکی از پرسش های بعدی من بود که خود شما پیش و پیش داریم میفرمایید. خواهش میکنم. بله. خانم آنا از اسپانیا دوستانی داشتن در شیراز که در مکاتباتی که با هم کردن علاقمند بودن که سفری به ایران داشته باشن، به ایران اومدن، به شیراز رفته بودن و اونجا با دوستان شیرازیشون به اصطلاح هم نشینی داشتن، دوره چند تا اجرای برنامه هم در محفلهای خصوصی در شیراز برگزار کرد. یکی از این دوستان به من زنگ زد که خانم الکایده میاد تهران و حدود 5-6 ساعت در تهران خواهد بود و بعد سوار هواپیما میشه و برمیگرده به کشور خودش اسپانیا. آیا تو این 5-6 ساعت میخوای یا اجازه هست که ما بیایم پیش تو و یه دیداری هم با تو داشته باشیم؟ و حتی گفتن که رایزن فرهنگی اسپانیا هم قصد داره که مثلا یه دیداری با ایشون داشته باشه، ایشون هم بیاد اونجا. گفتیم ماره بیام و بعد ایشون با هواپیما که از شیراز اومده بودن تهران مستقیما به دفتر من اومدن که در تهران بود و اونجا نشستیم و یه گپ و گفتگوی و گفتن این ساز چیه اون ساز چیه. من با هر کدوم یه چند تا مزراب براشون زدم، خیلی تحت تاثیر اون سازی که خودم ساخته بودم، دسته ستار رو کوتاه کرده بودم و سیم کمانچه بر روش انداخته بودم به دلیلی که من شیفته صدای بم هستم. ایشون هم تا صدای اینو شنیدن خیلی علاقمند شدن و بعد گفتن که اجازه میدید بعد از اینکه من چند تا قطعه اجرا کردم یه دو هم نوازی با هم داشته باشیم
من گفتم فقط به بهانه ای که بیشتر صدای ساز شما رو بشنوم با کمال میل این کار رو میکنیم. و خب ایشون قطعاتی از خودشون رو اجرا کردن و خوندن، آواز میخوندن، خوندن و اجرا کردن و خیلی زیبا، خیلی دلنشین. به دلیلی که میدونید اگه یکی از کشورهای غربی رو بخوایم نام ببریم که به شدت تحت تاثیر موسیقی ایرانی هست، اسپانیاست. بله. و ایشون خب این پیوندها رو میدید در این. بعدم همونجا از من خواست که به صحنه به سن برم و باشون یک برنامه اجرا کنم. البته خب جمعیت حدود 50 60 نفر بیشتر نبودیم و منم چون دوست داشتن با این ساز، با همین ساز رفتیم و همکوب کردیم و نشستیم با هم ساز زدیم و خیلی جالب بود. واقعا من آرزو میکردم کاش من نمیزدم و دلم میخواست این بزنه و اگر میزدم این یک گفتگوی خیلی خیلی چیزی بود که اگر حرفی من با ساز خودم منظورم میزدم این بود که صدای اون رو بیشتر بشنوم. و ایشون هم بسیار اهل دل بود و بسیار این بدبستانهای صوتی رو بلد بود و خیلی اتفاق درخشانی بود و یگانه شدن آدم ها در یک اتفاق هنری رو من اونجا شخصا تجربه کردم و آرزو میکنم که فرصت های اینچنینی مکرر و مکرر برام پیش بیاد که این ای بسا هندو و ترک همزبان، ای بسا دو ترک چون بیگانگان. پس زبان همدلی خود دیگر است، همدلی از همزبانی خوشتر است. این اصلا ببینید همه این منابع فرهنگی ما از خاطرم میگذشت، چه اتفاق خوبی داره میفته. و بعدم خب ایشون رفتند و البته مکاتباتی باز با هم داشتیم و ایشون ابراز علاقه کردن که اگر بشه باز یک کنسرت ها و یک اجرای مشترکی در جای جای دنیا داشته باشیم، که خب منم به اصطلاح گرفتار و مهاجرت و گرفتار یک سری التهاباتی که خب خودتون بهتر میدونید بودم و این نذاشت که واقعا به اون کار بپردازیم، ولی شاید از این به بعد این اتفاق صورت بگیره. البته ایشون هم خب به اصطلاح صاحب فرزند شدن در این مدت و یه سری از فعالیت‌هاشون هم به این دلیل کم شده بود و آره دو تا فرزند تو همین فاصله گیرشون اومد و آره و الان ولی میبینم که در شبکه‌ها مشغولند و دوباره فعالیت‌هاشون رو گسترش دادن. خانم آنا خودشون یه ساز خاصی رو میزدن. بله. ساز چی بودش؟ چون من متوجه نشدم دقیقا که آیا شبیه شما در سازهای ایرانی خودمون داریم یا نداریم و آیا وارد شده این ساز در موسیقی ما یا خیر؟ نه، اون ساز خیلی منحصر به فرده. ساز بسیار بله، ساز بسیار زیبایی بود که یه قابلیت‌های خیلی جدی هم داشتید. به نظرم میاد یه ساز پیچیده و پیشرفته‌ای بود. خدمت شما، این ساز اصلاً سوئدیه و آرشه‌ایه، یعنی با کشیدن آرشه بر روی سیم به صدا در میاد و انگشت گذاری ها بر روی دسته یا ستار نیست، کلاویه داره. یعنی یه کلاویه های چوبی براش تعبیه کردن که با اون کلاویه ها گرفتن و اون کلاویه ها در حقیقت با دست چپ کلاویه ها رو میگیرن و با دست راست آرشه رو میکشن و به خاطر همین نوازندگیش با مهارت بیشتری میتونه از سازهای آرشه‌ای دیگه صورت بگیره. شاید اگه بخوایم یک ساز مشابهش رو در موسیقی ایرانی به نام ببریم همون کمونچه باشه. بله. و ما همچنان در حالی که داریم در سایت شما جستجو میکنم رسیدم به اینجا که در سایت شما عکسی تصویری از زنده یاد شجریان، استاد شجریان بود و ترانه زلف تابدار یا زلف تابدار. بله. و نمیدونم، متوجه نشدم که به چه دلیلی آیا شما نقشی در بخشی از این به وجود اومدن این آهنگ داشتید یا فقط به خاطر احترام به استاد بوده که اون رو در سایت خودتون گذاشتید؟ بله، دوست عزیزم جناب آقای جواد بتایی در این کار سهیم بودن و به همین دلیل من، حالا شاید یکی از دلایل این بوده، ولی خب بزرگی استاد محمد رضا شجریان اصلا این کار ناپذیر هست و تأثیر شگرفی که در موسیقی ایرانی بر آواز ایرانی، آواز اصیل ایرانی گذاشتن و خب به قول دوستی میگفت همچنان که حافظ بعد از پیدا شدن در شعر و ادبیات همه رو مثل خودش کرد، یعنی همه اینقدر این درخشنده بود که
همه میخواستن مثل حافظ شعر بگن. استاد محمد رضا شجریان هم واقعا انقدر با تبحر و با مهارت و با تکنیک بالا کاراشون رو ارائه کردن که بعد از ایشون خیلی ها خواستن که یعنی مثل ایشون به اصطلاح کار رو دنبال بکنن. که البته من به دلیل اینکه در مکتب اصفهان تربیت شدم، مکتب ردیفی اصفهان منظورم هست، خب ذائقم کمی متفاوت هست با ذائقه استاد محمد رضا شجریان و شیوه خوندنم هم کمی بهشون متفاوت هست. نه، من بیشتر به احترام ایشون و شاید در فقدان ایشون من این کار رو در سایت گذاشتم. بله، اصفهان از جناب جواد بطحایی یاد شد که یکی از بزرگترین سنتور نوازهای ایرانی هستند و من در همین برنامه با ایشون هم مصاحبه ای رو داشتم و افتخار می‌کنم به اینکه عزیزان و بزرگانی چون جواد بطحایی در موسیقی ایران وجود دارن. و جناب وفای گرامی، ما نقش و تأثیر موسیقی ایران رو بر کشورهای همجوار و همسایمان غیر قابل انکار میدونیم. یعنی میبینیم که دقیقا چطور موسیقی ایران انگار مهاجرت کرده و شاید اونها موسیقی ایران رو گرفتن، قاپیدن و در کشور خودشون دارن اون رو پرورش میدن. اما متاسفانه در ایران ما این موسیقی داره در جا میزنه. چی کار باید بکنیم؟ برای باروری موسیقیمون باید شما هنرمندای عزیز باید چه بکنید؟ و ما به عنوان مخاطبین شما هنرمندا چه وظیفه‌ای به عهده داریم؟ واقعیتش اینه که من مسئله رو از دست هنرمندا، این فاجعه رو از کنترل هنرمندا خارج میدونم. یعنی اون چی که اتفاق داره میفته الان به دلیل تنگ نظری هایی است که مجال گسترش موسیقی رو نمیده. اونها هستن که مانع میشن، وگرنه گوهر موسیقی واقعا گوهر ارزشمندیه که خیلی خیلی میتونه تو تربیت و آموزش و پرورش نوباوگان ما، جوانان ما کمک بکنه. اما متاسفانه تنگ نظری ها این فرصت رو از جامعه ما گرفته و من آرزو دارم واقعا. من خود من تجربه های جدی داشتم در این حوزه. نزدیک شاید 30 سال پیش، 25 سال پیش، از طرف یک منطقه از آموزش پرورش تهران به اصطلاح به سراغ من اومدن و به من گفتن که خب ما میخوایم یه سری طرح درس های آموزشی برای مدارس تهیه ببینیم و شنیدیم که شما تو این زمینه کار کردی و شاید بهترین کسی هستی که میتونی این طرح درس رو بنویسی و شما کار کن. گفتم ببینید، شرایط جامعه ایران اجازه نمیده شما این کار رو تو مدرسه ها بکنید. آیا واقعا جدی اینجوری فکر میکنید؟ گفتن شما کارید نباشه، مطمئن باشین کار انجام میشه. ما در مناطق شمال تهران هستیم، شمیرانات ما اینا هستیم و اونجاها به هر حال همه بچه‌ها خود به خود دارن میرن کلاس‌های موسیقی و ما میخوام یه جوری تو خود مدارس این کار رو انجام بدیم که بتونیم در عین حال بهره‌مند هم بشیم و بتونیم تو حوزه آموزش هم تاثیر بگیریم ازشون. گفتیم خیلی خوب. من نشستم خیلی با وسواس و با دقت که حالا کدوم تو همه کشورها هست، توی مجارستان، توی چه میدونم همه کشورها، مثلا زولتان کودای توی مجارستان کسی بوده که همچی پیشنهادی بهش شده و الان در به اصطلاح افتخارات ملیشون اسمش ثبته که این کمک بزرگی به رشد فرهنگی مجارستان کرده. مثلا گفتیم منم شدم زولتان کودای، چه شانسی به من رو آورده برم بشینم شبانه روزم و وقت صرف این بکنم که بتونم این تأثیر شگرف رو بر جامعه آموزشی مملکتم داشته باشم. شروع کردم شبانه روز به این فکر کردن و که حالا کدام مطلب و قبل از کدام مطلب بگم، چون قبلشم به این مطلب پرداخته بودم، به همین دلیل هم به من مراجعه کردم، نقد هایی نوشته بودم، مطالبی گفته بودم، شیوه های آموزش موسیقی به کودکان رو نقد کرده بودم و ابتکاراتی به خرج داده بودم، صرف کرده بودم که اونها آموزش رو در حوزه موسیقی روانتر کرده بود و اتکاش به زبان فارسی خیلی مورد نظر دوستان بود و اینا. شروع کردیم به کار کردن و اینا. چند جلسه دیگه هم اومدن اون مسئولین ها اومدن، ما جلساتی با هم داشتیم، خب کار به کجا رسیده، خیلی عالی و فلان و اینا. منم نشستم گفتیم خب
9 سال از کلاس اول ابتدایی تا کلاس نهم آموزش رو باید کتاباشو بنویسم و اینا به اصطلاح کمک آموزشی مدارس بشن و بعد دیگه بچه‌ای که کلاس نهمو تموم کرده دیگه کلاه سرش نمیره که بخوان با یک موسیقی مبتذل مثلا کلاشو بردارن و فریبش بدن، بلکه اون انقدر دانش موسیقی پیدا کرده که دیگه واقعا ارزش موسیقی ارزشی با موسیقی ضد ارزشی به درستی میتونه تشخیص بده. و آره مشغول بودم که حالا برای سال اول اینو بنویسیم، 9 تا فایل آماده کرده بودم این مطلب بره توی این فایل، فیش تهیه میکردم و کلی از این کارا میرم. بعد دیدیم بله یه روز این مسئولین اومدن یک جعبه شیرینی بزرگم دستشون رو تشویق کردن و گفتن که ببخشید به ما تذکر دادن که نباید این کارو بکنیم. گفتم که خیلی هم عالی. من البته کارم رو متوقف نکردم. من الان امروز اگر که واقعا آدم عاقلی، آدم اندیشمندی، آدم چه میدونم دردمندی بیاد و بگه که آره ما میخوایم برای نظام آموزش کشور موسیقی تهیه ببینیم، من 9 دوره از کلاس اول تا کلاس نهم آماده دارم که تقدیمش کنم که ما موزیسین ها متهم به این نشیم که شما تنبلی کردید، شما خوردید و خوابیدید. نه، ما الان آماده است، فقط مهم اینه که یک آدم دردمند و اندیشمندی بفهمه که واقعا چقدر میتونه موسیقی به سیستم آموزشی ما نشاط بیاره. کاش اینجوری بشه، از صمیم قلب میگم. میبینید ما کارمونو کردیم، آمادگیش هم داریم. آره، و امیدوارم این روز فرا برسه، من این روزو ببینم، حداقل یک دوره رو که تا کلاس نهم این کارو کردن من بتونم نهایتا نتیجه رو ببینم که چیه و قطعا احتیاج به اصلاحات داره، بتونم شیوه آموزشی خودم و سیستم آموزشی کشور اصلاح بکنم و این اتفاق درخشان رو ببینم که در نظام آموزشی کشور ایجاد شده. بنابراین میبینید که این اتفاق صورت گرفته. حالا من اینو به عنوان یک خاطره برای شما گفتم و برای من این شانس رو داشت که من کارم رو به درستی انجام بدم و بایگانی کنم و آماده کنم تا روزی که فرا برسه و روزی که موقعش باشه. خب از وضعیت موسیقی در ایران فرمودید و امیدواریم روزی که خردورزان ما شعله ای رو در وجودشون شعله ور بشه که قدر موسیقی رو بهتر بدونن و بدونن که اگر بخوان روی بچه ها در آینده کار کنن که جذب موسیقی های آنچنانی نشن، باید پایش رو از همون دوران ابتدایی بذارم. بعد از دوران ابتدایی بچه ها رو برای شنیدن موسیقی فاخر و ارزشمند تربیت کنم. خب حالا میریم سراغ موسیقی ایران در غربت. موسیقی ایران غریبه، موسیقی ایران مهجور واقع شده و با توجه به اینکه الان موسیقیدان های ما داریم میبینیم به شکل جالب توجه و قابل توجهی دارن مهاجرت میکنن به کشورهای مختلف، آیا اونها میتونن صدای موسیقی ایران رو به کشورهای دیگه برسونن و تأثیر بذاره موسیقی ایران در فرهنگ موسیقایی دیگر کشورها؟ من خیلی خوششانس بودم که با ورودم به تورنتو به کانادا با یک مجموعه های ارزشمندی آشنا شدم که اونها خیلی بیشتر از شایستگی های من به من حرمت گذاشتن، از جمله خود شما که حالا اینجا حضور دارید و با من مصاحبه میکنید. خیلی ها هستن در جامعه موسیقی ایران که سزاوارترن که با اونا مصاحبه بشه، دردمندترن، در جامعه موسیقی ایران حضور فعالتری داشتن، شاید به دلیل اینکه از قبل از به اصطلاح انقلاب شاخص بودن، معروف بودن و این معروفیتشون رو با خودشون آوردن و تا امروز هم آدم‌های خیلی خیلی مسئولی هستن. حالا اسم نمیخوام ببرم ولی واقعا کم نداریم تو جامعه موسیقی انسان‌های اینجوری که خب منم افتخار آشناییشون رو دارم، افتخار همکاری رو باهاشون رو دارم و کارگاه ها و بزرگ داشته و چه میدونم اینایی براشون ترتیب دادم در سر تا سر کشور، کارگاه های موسیقی دانشجویان کشور و خیلی از این.
و اونها هم با روی گشاده اومدن و کار کردن. اما آره، من از موقعی که اومدم اینجا واقعا مورد استقبال دوستان قرار گرفتم، ولی این جاها هم مشکلات خاص خودش شده. یعنی اینجوری نیست که وقتی میایین، مثلا فرض خود شما بهتر از من میدونید، وقتی میایین تورنتو همه میگن بعد تشریف آورد بفرمایید برو بالا بشین، یک برج آجی هم برامون درست کرده باشن. که نه، اینجوری نیست. بسیار بسیار پیدا کردن موقعیت های تازه در شرایط مهاجرت کار سختیه که شما بتونید تأثیرات خودت رو بذارید. من خوشبختانه دعوت شدم در نظام های آموزشی اینجا که برم تدریس کنم، و این خب خیلی شانس بزرگیه برای من. دانشگاه های اینجا منو دعوت کردن و خب دوستان فرهنگی داشتیم که در انجمن های مستقل لطف دارن و اصرار دارن که من حتما کنسرت برگزار کنم. اما واقعیتش اینه که من روزی که کنسرت برگزار کنم خیلی امیدوار نیستم که حالا استقبال اونقدر بشه که مثلا حتی هزینه های خود کنسرت رو بتونه در بیاره. این یه بدبینی هست که هست دیگه، چون میدونم به هر حال شهرت و اون اعتبار عام یک اتفاق دیگه است که اکثر هنرمندان اصیل از اونا بی بهره اند. من منظورم شهرت عامه. و آره، و ولی خوشبختانه احترام خاصه برای ما در این مدت کوتاه به شدت بوده و من امیدوار هستم، البته من خیلی وقتی نیست اینجا هستم، امیدوار هستم که با فعالیتام در همین سالها بتونم واقعا اونجوری که شایسته است تأثیر بذارم و فراگیر کنم موسیقی رو و ارزش‌های بسیار بسیار گرانقدر موسیقی ایرانی رو در جامعه فارسی زبان و همچنین جامعه علاقه من به جامعه فارسی زبان که کم نیستم خوشبختانه در کشورهایی مثل کشورهای آمریکای شمالی بتونم جاری بکنم. و من خوشبین هستم و امیدوار هستم از اتفاق خوبی که افتاده و دعوتی که از شما برای تدریس موسیقی ایران در دانشگاه شده. امیدوارم این فتح الباب جالبی برای خیلی ها باشه، فتح الباب باشه برای اینکه این در گشوده و گشاده بماند. گشوده شده ولی گشاده بماند. خب جناب وفایی، شما اشاره کردید به اینکه علاقمند هستید که به بچه ها بیشتر آموزش بدید و یکی از دغدغه های شما آموزش موسیقی به کودکانمون هست، به فرزندانمون هست، و در این مورد هم یکی از ارزنده ترین کارهایی که شما انجام دادید در همین مورد، یعنی آموزش موسیقی به کودکان هست. واقعا دلم میخواد این بخش بتونیم یه برنامه ازش بسازیم، ولی اگر بشه به صورت کوتاه شما توضیحی رو بدید تا ما باید روش فکر کنیم که چطور میتونیم یه برنامه کامل رو به این بخش و نیازی که کودکان ما به موسیقی درست و ارزشمند دارن، چطور این نیاز رو ما برآورده کنیم. بله، ببینید، ما که موسیقی تدریس کردیم خیلی خیلی زیاد برخورد کردیم به آدمای علاقمندی که میگن آقا این سه چهارم و این چهار چهارم و این دو چهارم یعنی چی؟ این شیش هشت یعنی چی؟ یا این که میگن که آقا این سگاه و چارگاه و ماهور و نوا و راس پنجگاه چی هن؟ چی جوری هن؟ شما میتونی خلاصه برای ما بگی؟ یا به هر حال چه میدونم تصنیف و ترانه و اصطلاحات موسیقی رو که به گوش خیلی خورده انتظار دارن که معانیش رو متوجه بشن. اینا حرفای تخصصی هست که محتاج این هست که مقدماتی رو براشون آماده کنیم دیگه، درسته؟ و اگر اون مقدمات رو ما نداشته باشیم نمیشه. و شیوه های آموزش در سراسر دنیا اول و در ایران به خصوص شیوه های درستی نیستن. من نقد داشتم همیشه بر این موضوع که تقریبا نوآموزها رو خسته می کنیم، ما مدرسین نوآموزها رو خسته می کنیم و زده می کنیم از موسیقی.
و این از اول بود، از همیشه من این نقد رو داشتم، مقالاتی هم داشتم، مطالبی هم نوشتم که باید در شیوه آموزش تجدید نظرهای اساسی بشه و خیلی هم حساسیت داشتم بشه. خب من به دلیلی که مؤسسه ای داشتم که آموزش میدادم، معلم های دیگه هم که خیلی از بهترین معلم های ایران بودن در مؤسسه من، به اصطلاح من افتخار همکاری باشون داشتم که سازهای تخصصی خودشون تدریس میکردن. خب آموزش موسیقی به کودکان هم یه بخشی بود که اتفاقا استعدادهای بسیار خوبی ما داشتیم که به عنوان معلم میمدن و تدریس میکردن. خب من خیلی وقتا بهشون میگفتم که خب اینجا رو اینجوری بگو، میگو چه مطلبی جالبی باشه. بعد دو روز دیگه از پشت دماغ گوش میکردیم که داره یه مطلبی دیگه رو به کودکان یاد میده، میگفتیم خب اینو هم میتونه اینجوری بگی. اینقدر این تذکرات زیاد شد که دیگه ما مجبور بودیم این تذکرات رو جمع بکنیم، یه جا جمع بکنیم و بگیم که خب بنابراین اگه میخوای ریتم درس بدی اینجوری درس بده، اگه میخوای این کار رو بکنی، این بازی رو بکنی، با این بازی مثلا این موضوع، این مفهوم موسیقی رو درس بده. اینا مجموعه اونها، به خصوص این که من به شدت متکی به زبان فارسی و به افاعیل و اتوانین شعر و عروض فارسی بود این آموزشم، مجموعه اینها یک سبکی رو به وجود آورد که ما اسمش رو گذاشتیم آموزش موسیقی به روش مفهومی. اما چون این جمله بلند بود کوتاهش کردیم، گفتیم شیوه بم بانگ هم همون به اصطلاح اصطلاحی است که از واکهای اتانین و افائیل موسیقی ایران گرفته شده، مثل تن تن و چه میدونم اتانین و افائیل و اینا. و خب بم بانگ شد یک شیوهی که نزدیک 20 سال الان در کشور داره تدریس میشه. مربیای خوبی رو خوشبختانه من پرورش دادم، نزدیک به 150-200 تا مربی رو پرورش دادم به این شیوه که در سراسر کشور مشغول تدریس هستند. سفر کردم، به شیراز رفتم، به شهرهای دیگه رفتم، اونجا دور هم جمع شدن و یه کارگاه های دو سه روزه از مربیانی که خودشون موسیقی درس میدادن جمع شدن و دوره بمباند رو گذروندن و منظور من رو از آموزش موسیقی به روش مفهومی متوجه شدن و خوشبختانه اون جاری هست. اما خب چون خود موسیقی چندان فراگیر نیست، این شیوه هم چندان فعلا فراگیر نشده، ولی من اطمینان دارم، تردیدی ندارم که روزی که قرار بشه این اتفاق صورت بگیره، بمبانگ یکی از راه‌حل‌های بزرگ و درخشانی است که میتونه جاری بکنه موسیقی رو در میان مردم ما و طوری که بعد از 10-12 جلسه هر علاقمندی معنای 2-4 و 3-4 رو بفهمه، معنای ردیف موسیقی ایرانی رو بفهمه، بتونه زبان مشترکی داشته باشه با فرزند خودش که به کلاس موسیقی داره میره، بتونه کمکش میکنه، همه جوری که الان پدر و مادرها در کمک میکنن به ریاضیات و به چه میدونم علوم دیگه که بچه‌هاشون دارن یاد میگیرن، در حوزه موسیقی هم بزرگسالان بتونن از بم بانگ استفاده کنن و این به اصطلاح مقدمات موسیقی رو یاد بگیرن و همین که خود بچه ها بتونن از این بمبانگ به سهولت بهرمند بشن. خصلت بمبانگ اینه که روش بسیار لذت بخشه، روش بسیار روانه، متکی بر بدیهیات آگاهی های شماست، روش بسیار ماندگاره. امروز چیزی رو که شما یاد گرفتی تا 10 سال دیگه اگه ترک کرده باشید و دوباره برگردید به کلاس، همه اونا در حافظه شنیداری شما ثبت شده و فرار نیست. و خلاصه این چیز هاست و کودک ما حق داره که وقتی به کلاس موسیقی میاد لذت ببره، صرف وقت کوتاهی رو در یک مدت زمان کوتاهی یک حجم وسیعی از مطالب رو یاد بگیره و خیلی زود به نتیجه بگیره. خب امیدوارم که بمبانگ فراگیر بشه. ولی فراگیر شدن اون، شما چه پیامی به پدر مادرها دارید؟ چون فکر میکنم پدر مادرها اینجا اصل قضیه و اصل موضوع هستن، اونها هستن که باید فرزندانشون رو تشویق کنن و زحمت بردن آوردن یا به هر حال زحمت های دیگر رو بکشن تا فرزندشون یه
فردی بار بیاد که با موسیقی و موسیقی خوب و ارزشمند آشنا بشه. ببینید، من تصورم این هست که این جو در جامعه ایران ایجاد شده که پدر و مادر در هر وضعیت اقتصادی که به سر ببره فکر میکنه اگر بچهش رو به کلاس‌های هنری نذاره یه خیانتی در حقش کرده. من دیدم این رو که چگونه پدر و مادری که شاید از شکم خودش میگیره اما دلش میخواد که بچهش رو به کلاس موسیقی بذاره تا یه وقت مثل خودش که از این موهبت محروم بوده بچهش هم محروم نشه، و اگر فرزندش، پسرش، دخترش استعدادی در این حوزه داره بتونه این استعداد رو گسترش بده. بنابراین واقعا من توصیه چندانی به پدر و مادرها ندارم، اونا وظیفه‌شون رو به خوبی دارن انجام میدن و دیدم از نزدیک که چگونه با غیرت دلشون میخواد هر خدمتی که از دستشون برمیاد برای بچه‌شون انجام بدن، و بنابراین سرک میکشن به کلاس‌های موسیقی و آموزشگاه‌های موسیقی و سعی میکنن که بچه‌شون رو در معرض این آموزش قرار بدن. بیشتر منظورم این هست که اگر که تذکری داشته باشیم به اونهایی که مسئولیت و اختیاری دارن هست که لطفاً خواهشاً تمنا میکنیم این بستر رو تسهیل کنید، مزاحمت و ممانعت ایجاد نکنید، واقعا بذارید این اتفاق صورت بگیره، به دلیلی که ضریب هوشی ها رو بالا میبره. الان دیگه حالا این 40 سال من دارم همین حرفا رو میزنم، ببینید آزمایشاتی که شده، ببینید کسی که موسیقی کار میکنه چقدر ضریب هوشیش بالا میره، چقدر چه میدونم از قابلیت های ذهنیش بهتر میتونه استفاده بکنه و اینا. بنابراین یک موهبت الهیه و شما اگر اجازه ندید اتفاقا کفران نعمت کردید. واقعا حلال خدا رو حرام کردن یک به همون اندازه گناه بزرگیه که حرام خدا رو حلال کردن. بنابراین این کار هم نکنید، بذارید که از این موهبت مردم بهره‌مند باشند و ارزش این نعمت خداوندی رو من میخوام بگم، موسیقی رو عرض میکنم، ارزش این نعمت و خداوندی رو قدر بدانیم و شکر نعمت بکنیم و از این موهبت ارزشمند استفاده کنیم و اجازه بدیم که گسترش پیدا بکنه در جامعه بسیار علاقمند و بسیار تشنه ایران. با امید اون روز جناب اصغر وفایی به پایان راه رسیدیم. امیدوارم بتونیم برنامه‌های دیگه ای رو با شما داشته باشیم. امیدوارم. و دلم میخواست کاش وقت داشتیم و دلم میخواست که شما اگه پیام خاصی دیگه داشتید میفرمودید، ولی متاسفانه دیگه وقتی برامون باقی نمونده و زمان خداحافظی رسیده. من صمیمانه از شما سپاسگزارم که من رو به برنامه خودتون دعوت کردید و این فرصت رو دادید تا من بتونم بعضی از حرفامو با علاقمندان در میون بذارم. و من هم صمیمانه از اینکه دعوت ما رو پذیرفتید تشکر میکنم. و به پایان اومدیم دفتر. دفتر هنر، یه برگ زرین دیگه از دفتر هنر رو زدیم. با امیدی که بتونیم این دفتر هنر هر روز پرورقتر، باشکوهتر و پر از زیبایی ها و شگفتی های موسیقی رو در درونش قرار بدیم. و جناب وفایی در اینجا از شما خداحافظی میکنم با امید دیدن شما در برنامه‌های خدا نگهدار. خدا شاد و خورایی باشید و زندگی شیرین بکنید.